دوم بار در سخن کشیدن سایل آن بزرگ را تا حال او معلوم تر گردد. گفت آن طالب که آخر یک نفس ای سوار برنی این سوران فرس ران سوی او که هین زودتر بگو کاسب من بس توسن است و تونخو تا لگد بر تو نکوبت زود باش از چه میپرسی بیانش کن تو فاش او مجال راز دل گفتن ندید زو برون شو کرد و در لاغش کشید گفت میخواهم در این کوچه زنی کیست لایق از برای چون منی گفت سه گونه زنند اندر جهان آن دو رنج و این یکی گنج روان آن یکی را چون بخواهی کل تو راست وان دگر نیمی تو را نیمی جداست وان سوم هیچ او تو را نبود بدان این شنودی دور شو رفتم روان تا تو را اسبم نپراند لگد که بیفتی بر نخیزی تا ابد شیخ راند اندر میان کودکان بانگ زد بار دیگر او را جوان که بیا آخر بگو تفسیر این زنان سه نو گفتی برگزین راند سوی او و گفتش بکر خاص کل تو را باشد ز غم یابی خلاص وان که نیمی آن تو بیوه بود وان که هیچ از آن عیال با ولد چون ز شوی اولش کودک بود مهر و کل خاطرش آن سو رود دور شو تا اسب نندازد لگد سم اسب توسنم بر تو رسد های و هویی کرد شیخ و باز راند کودکان را باز سوی خیش خواند باز بانگش کرد آن سایل بیا یک سوالم ماند ای شاه کیا باز راند این سو بگو زودتر چه بود که ز میدان آن بچه گویم رو بود باز راند این سو بگو زودتر چه بود که ز میدان آن بچه گویم رو بود گفت ای شه با چنین عقل و ادب این چه شیداست این چه فعل است ای عجب تو ورای عقل کلی در بیان آفتابی در جنون چونی نهان گفت این اوباش رای میزنند تا در این شهر خودم قاضی کنند دفع میگفتم مرا گفتند نی نیز چون تو عالمی صاحب فنی با وجود تو حرام است و خبیث که کم از تو در قضا گوید حدیث در شریعت نیست دستوری که ما کمتر از تو شه کنیم و پیشوا زین ضرورت گیج و دیوانه شدم لیک در باطن همانم که بودم عقل من گنج است و من ویرانه ام گنج اگر پیدا کنم دیوانه ام اوست دیوانه که دیوانه نشد این اساس را دید و در خانه نشد دانش من جوهر آمد نه عرض این بهایی نیست بهر هر غرز کان قندم نیستان شکرم همز من می روید و من می خورم علم تقلیدی و تعلیمی است آن که از نفورش مستمع دارد فغان چون پی دانه نه بهر روشنی است همچو طالب علم دنیای دنی است طالب علم است بهر عام و خاص نه که تا یابد از این عالم خلاص همچو موشی هر طرف سوراخ کرد چون که نورش راند از درگشت سرد چون که سوی دشت و نورش ره نبود هم در آن ظلمات جهدی می نمود گر خدایش پردهد پر خرد
برهد از موشی و چون مرغان پرد ور نجوید پر بماند زیر خاک ناامید از رفتن راه سماک علم گفتاری که آن بی جان بود عاشق روی خریداران بود گرچه باشد وقت بحث علم زفت چون خریدارش نباشد مرد و رفت چون خریدارش نباشد مرد و رفت مشتری من خدای است و مرا می کشد بالا که اللهش درا خونبهای من جمال ذوالجلال خونبهای خود خورم کسب حلال این خریداران مفلس را بهل چه خریداری کند یک مشت گل گل مخور گل را مخر گل را مجو زان که گلخار است دایم زرد رو دل بخور تا دائما باشی جوان از تجلی چهرت چون ارغوان یا رب این بخشش نه حد کار ماست لطف تو لطف خفی را خود سزاست دست گیر از دست ما ما را بخر پرده را بردار و پرده ما مدر باز خر ما را از این نفس پلید کاردش تا استخوان ما رسید از شما بیچارگان این بند سخت کی گشاید ای شه بی تاج و تخت این چنین قفل گران را ای ودود کی تواند جز که فضل تو گشود ما ز خود سوی که گردانیم سر چون تویی از ما به ما نزدیکتر این دعا هم بخشش و تعلیم توست گرنه در گلخان گلستان از چه رست گرنه در گلخان گلستان از چه رست در میان خون و روده فهم و عقل جز اکرام تو نتوان کرد نقل از تو پاره پیه این نور روان موج نورش میزند بر آسمان گوشت پاره که زبان آمد از او میرود سیلا به حکمت همچو جو سوی سوراخی که نامش گوش هاست تا به باغ جان که میوش هوش هاست شاهراه باغ جانها شرع اوست باغ و بستانهای عالم فرع اوست اصل و سرچشمه خوشی آن است آن زود تجری تحت الانهار خان